به حمله اسرائیل و پرتاب موشک‌هایی به خاک این کشور انجام گرفته، پس با هم در ادامه برنامه این موضوعات را بررسی می‌کنیم. جواب اون بسیار ساده است. ایران بعد از حملات موشکی به اسرائیل دستش را برای همه جهانیان رو کرد که یک قدرت کاغذی بیشتر نیست و اسرائیل با فرستادن یک موشک و زدن به هدف ثابت کرد به ایران که ایران هیچ گونه دفاعی در برابر حملات هوایی اسرائیل ندارند. اینجا بود که ایران دست و پای خودشو گم کرد و فهمید که هیچ گونه دفاعی در مقابل حملات اسرائیل نمیتونه داشته باشه و هیچ قدرت بازدارنده‌ای هم نداره. به همین جهت رو آورده به تهدید ساخت بمب اتمی. آیا کسانی که ایران را راهی کردند به سوی حملات به اسرائیل دشمنان واقعی ایران بودند یا جاسوسان دوجانبه بودند؟ چون ایران با این حرکت تنها دست خودش را رو کرد که هیچ سلاح خاصی ندارد که